این یکی از قسم‌های ناسازی آبکشی بوده چرخه نام دارد. این محصولات استحصال مال وطنی بوده آن را ساکن ناحیه واسه قوتعلی شریفوف ساخته است. ما اینجا ورد می‌فروشیم، قرص پاچنگ می‌فروشیم، رابط کالیسون می‌فروشیم. این چیزایی که در همین ناسازهای استفاده می‌کنن اینجا تایید کرده می‌شه. قوتعلی استوی خرات است. در ناحیه واسه این دستگاه خراتی جای کاریش میباشد. با استفاده از این دستگاه برای ناسازهای آبکشی که برای آبیاری زمین‌ها در سمت کشاورزی مهم میباشند این قسم‌های احتیاطی در همین استخانه ساخته میشوند. قوتعلی مدت 43 سال باز اینجا کار میکند. او قسم‌های احتیاطی ناسازها را ساخته افتخار از آن مینماید که به فعالیت منتظم آبیاری زمین‌ها مساعدت نموده است. خیلی همین چیزایی که در بیرون این ناسازها تکنیک‌ها تایید کرده می‌شه. استخانه خراتی ریاست استفاده بر ناسازهای منطقه کولوب در ناحیه واسه که قوتعلی و این همکارانش به فعالیت استحصالی مشغول میباشند منطقوی میباشند. در سمت آبیاری زمین ها ناسازهای همه ناحیه های منطقه همینجا تعمیر کرده میشوند. اداره ما ریاست استفاده بر سانچه های ناسازی منطقه کولوب ما 7 رایون خدمت میکنیم. مقصد اون چیزی که چرخهای کاری ناسازهایی که به همین استخانه ما میان چی مثال ول باشد چرخهای کاری باشد ما سری وقت تعمیر کرده به جایهایشان روان میکنیم. امسال آمادگی با این دوره موسم کشتکار چقدر؟ آمادگی اون چیز چرخهای کاری که مقصد از رایون ها به نزد ما آمدن ما سری وقت تعمیر کرده استخانه برآوردیم. استخانه با استخانه های شهری دوشنبه همکاری دارند. در ساختن قسم های احتیاطی از چویان و آوان استفاده میبرند. متخصصان استوهای محلی هستند. هنری خراتی را در آموزشگاه شهری کولوب آموختند. خوشبختانه امروز به این هنر جوانان رو آورده این کسب پرشرف را از خود نموده ایستادند. گزارش خوجا نظریف خدای نظر ظهوروف از ناحیه واسه برای برنامه اطلاعاتی نوید.